طرفی در 2 روز گذشته اظهار نظر مقامات آمریکایی تمرکز و تاکید داره روی توقف کامل غنیسازی و حذف برنامه اتمی. تومی بروس، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، در کنفرانس خبری روز گذشته تاکید کرده که موضع دولت این کشور درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی کاملا روشنه. Our goal remains clear. In the words of Ambassador Witkoff, quote, a deal with Iran will only be completed if it is a Trump deal. Any final arrangement must set a framework for peace, stability, and prosperity in the Middle East, meaning that Iran must stop and eliminate its nuclear enrichment and weaponization program. It is imperative for the world that we create a tough yet fair deal that will endure, and that is what President Trump has asked me to do. از طرف دیگه تام کاتن، رئیس کمیته اطلاعات سنای آمریکا، هم با تروریستی خوندن رژیم جمهوری اسلامی در شبکه ایکسش نوشته تنها راه حل برچیدن کامل برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی یا اینکه ما باید خودمون این کار رو انجام بدیم. او همچنین در گفتگوی تلویزیونیش با شبکه فاکس نیوز هم گفته تنها راه رسیدن به یه توافق با ایران اینه که بگیم نه غنیسازی اورانیوم، نه موشک بالستیک و نه حمایت از تروریسم. کاتن در ادامه این مصاحبه گفته آمریکا در پی یه توافق دیپلماتیکه و در صورت عدم دستیابی به اون اقدام نظامی علیه ایران ضرورت داره. President Trump has repeatedly said for 10 years, we cannot allow Iran to have a nuclear weapon. This is not just a threat to Israel or the Middle East. This is a threat to the United States. They're developing ballistic missiles that could reach the United States itself within just a few years. So that's why President Trump left the Obama nuclear deal in his first term, because it was so weak. The only way to get a better deal is to say no enrichment of uranium, no ballistic missiles, no support for terrorism. President Trump has been clear about the terms of that deal. He's also been clear about the consequences. We want a diplomatic deal that takes Iran's nuclear program away, but if not, then there'll have to be military action because the threat, as you say, is so imminent. Just weeks or months away from enough uranium to create a nuclear weapon, maybe just a couple years away from a missile that could hit the United States. Also, Iran is at a particularly weak moment now after Israel destroyed most of its air and missile defenses and is devastating its terrorist proxies. These things are coming to a head, as President Trump has said, and he's been clear from the beginning. Iran cannot have a nuclear weapon. همزمان تد کروز، سناتور جمهوریخواه ایالت تگزاس، در ایکس نوشته هر کس ترامپ رو به ورود به توافقی مشابه توافق هسته‌ای اوباما با ایران ترغیب کنه، مشاوره‌ای کاملا اشتباه به رئیس جمهور داده. این در حالیه که جمهوری اسلامی همچنان بر ادامه برنامه غنیسازی اورانیوم پافشاری میکنه. عباس عراقچی، وزیر خارجه جمهوری اسلامی، امروز مدعی شده اصل موضوع غنیسازی جمهوری اسلامی قابل مذاکره نیست. او که قراره به مسکو بره تا به گفته خودش پیام علی خامنه ای رو به ولادیمیر پوتین برسونه، همچنین مواضع آمریکایی ها رو متناقض خونده و گفته اگه همچنان آمریکایی ها با مواضع متناقض و متضاد در گفتگوها باشن به مشکل خواهیم خورد. دکتر، در رابطه با ظرفیت غنیسازی صحبتی هم شده یا نه؟ اون چه که مسلمه، غنیسازی ایران یک امر واقعی پذیرفته شده و حقیقی هست و ما برای اعتمادسازی نسبت به نگرانی‌های احتمالی آمادگی داریم، ولی اصل موضوع غنیسازی قابل مذاکره است. مختلفی رو از طرف مقامات آمریکایی شنیدیم، بعضاً مواضع متضادی رو، و این اصلاً به نظر من کمک کننده به روند مناسب مذاکراتی نخواهد بود. که ما هم موضوعمون روشنه، هم عملکردمون روشنه. زیر فشار موضع برابر باشه، در فضای محترمانه باشه، میتونه به پیش بره، ولی از طریق فشار، از طریق تحمیل هر حال مواضعشون چیزی حاصل نخواهد شد. این رو ما هم در عمل ثابت کردیم، هم در مواضعمون ثابت کردیم. ما در کمال خونسردی، در کمال آرامش، بدون که تحت تاثیر هیچ فشاری، هیچ جریانی باشیم، ان شاءالله در مذاکرات.
با این حال آمریکایی‌ها همچنان معتقدند جمهوری اسلامی در حال زمان خریدنه و تمرکزشون رو گذاشتن بر روی زودتر به نتیجه رسیدن در برابر مقامات تهران. شاید بد نباشه یک بار دیگه صحبت‌های دونالد ترامپ در نشست خبری با رئیس جمهور السالوادور رو با هم ببینیم که معتقده یه هفته هم زمان طولانیه برای رسیدن به نتیجه. Only thing is, one thing, simple. It's really simple. They can't have a nuclear weapon. And they got to go fast because they're fairly close to having one. And they're not going to have one. And if we have to do something very harsh, we'll do it. And I'm not doing it for us, I'm doing it for the world. And these are radicalized people, and they cannot have a nuclear weapon. اما چرا دونالد ترامپ و دیگر مقامات آمریکا چنین تأکیدی روی مسئله ساختن بمب هسته‌ای توسط جمهوری اسلامی دارن؟ آمریکایی‌ها به خوبی دریافتن که تهران تا ساخت سلاح هسته‌ای فاصله خیلی کوتاهی داره، اون هم به دلیل سانتریفیوژهای پیشرفته نسل 9 که میتونه 50 برابر سریعتر از سانتریفیوژهای نسل اولش اورانیوم رو غنی سازی کنه. برجام به ایران اجازه میداد تا تنها از سانتریفیوژهای IR1 یا همون نسل اول برای غنی سازی 367% استفاده کنه. نقض این موضوع توسط جمهوری اسلامی کار رو به جایی رسونده که حالا مقامات تهران با سانتریفیوژهای IR9 اورانیوم رو در مدت خیلی کوتاه‌تر تا 60% هم غنی سازی میکنن. در واقع به زبان ساده تر با سانتریفیوژ IR1 میشد 1 ساله به نقطه فراز هسته‌ای رسید، در حالی که با سانتریفیوژهای نسل 9 این مدت 3 ماهه. نکته دیگه در مورد سانتریفیوژهای نسل 9 این که حجم کمتری رو نسبت به نسل اولشون اشغال میکنن و نیاز نیست حتما در یک سایت هسته‌ای به وسعت نتنز در یک سالن 5000 سویی نصب بشن، بلکه میشه در فضایی به مراتب کوچکتر تنها در 100 سو اونها رو نصب و فعال کرد. برای بررسی بیشتر این موضوع از جاناتان سایح، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی ها دعوت کردیم همراه ما باشند. درود بر شما آقای سایح. ترامپ میگه که 1 هفته هم زمان طولانی، آیا واقعا جمهوری اسلامی انقدر نزدیک شده به ساخت سلاح هسته‌ای؟ با درود. بله، همونطور که خودتون عنوان کردیم با این سانتریفیوژهای جدیدشون دارن همواره نزدیکتر میشن. اما یه نکته که واقعا باید در نظر داشته باشیم اینه که از نظر فنی بخوایم بهش نگاه بکنیم، مقامات نظام آشکارا گفتن که حاضرن راهبرد هسته‌ایشون رو عوض بکنن و به سمت نظامی شدن پیش برن، که البته چند گزارش افشا کرد که متخصصین هسته‌ای سعی دارن به این فرآیند تسریع بدن و رسما هم الان اعلام شده که تهران توانایی تولید چند بمب رو داره، ولی فعلا دارن سعی میکنن که باج بگیرن که اگر بخوام به سمت واقعا تسلیحاتی شدن پیش برن، اون موقع دست امریکا و اسرائیل رو باز میذارن برای حمله نظامی. آقای سایح، در مورد سانتریفیوژهای نسل 9 چه اطلاعات بیشتری شما میتونید با ما در میون بذارین؟ واقعا مشکلی که پیش میاد سر این سانتریفیوژها اینه که آیا حاضر میشن اساساً بر بچینن اینها رو، یا فقط میخوایم بحث سر این بذاریم که تا چه مقدار میتونن اورانیوم غنی بکنن، به خاطر اینکه با توجه به اینکه اینا قابلیت‌های بیشتری دارن خیلی شرایط رو سخت‌تر میکنه برای قراردادی که بخواد غنی سازی اورانیوم رو محدودتر بکنه. برای همین داریم به سمت چالش‌های پیش میریم که بخوایم راجع به جزئیات این سانتریفیوژها صحبت بکنیم چندین ماه و حتی چندین سال بخواد طول بکشه و برای همین هم هستش که خیلی جمهوری خواهان کنگره دارن به سمت خلع سلاح شدن پیش میرن و دارن راجع به اون نکته صحبت میکنن، جای اینی که بخوایم سانتریفیوژهاشون رو محدود بکنیم. من به سفر عراقچی اشاره کردم که قرار فردا به مسکو بره. پیش از این ویتکاف در دور اول گفتگوها قبل از آغاز گفتگو به مسکو رفت، بعد به عمان اومد و پوتین در مسکو پوتین رو دید، بعد به عمان رفت و با جمهوری اسلامی مذاکره کرد. حالا هم که می‌بینیم عباس عراقچی داره میره به مسکو. فکر می‌کنین که روسیه با اینکه خودش در این مذاکرات به صورت مستقیم درگیر نیست، منافعش رو در این مذاکرات چجوری میتونه دنبال بکنه؟
احتمال خیلی قوی از سمت کرملین سعیشون این خواهد بود که بتونن از جمهوری اسلامی به عنوان یک امتیاز در مذاکرات اوکراین که البته به جای هم نرسیده بخوان استفاده بکنن. پوتین هم صرفاً تهران رو به عنوان یک متحد اساسی نمیبینه و بیشتر به عنوان یک امتیاز بهشون نگاه میکنه. اما آیا در جایگاهی هستن که بخوان میانجیگری بکنن؟ احتمالش خیلی کمه، چون خودشون به عربستان سعودی نیاز داشتن برای میانجیگری و روابطشون هم فعلا برخلاف چیزی که حدس میزد با کاخ سفید ترامپ خیلی مثبت نیست و همواره داره واشنگتن علیهشون تحریم وضع میکنه. برای همین سخته که بخوایم تصمیم بگیریم ببینیم آیا روسیه میتونه مستقیما نقش مثبتی داشته باشه توی این مذاکرات یا خیر. فعلا فشار اصلی که داره این مذاکرات رو از سمت واشنگتن هدایت میکنه فشارهایی هست که داره از خود کنگره و الان هم خود کاخ سفید آقای جی دی ونس اشاره کرد که بله هدف رو میخوان به سمت خلع سلاح شدن پیش ببرن. پس میشه هیچ گمان زنی از اینکه علی خامنه‌ای چه پیامی برای ولادیمیر پوتین داشته هم نمیشه داشت؟ حدس همیشه همواره این بوده که خواهش میکنم در دراز مدت در واقع دم ما رو ببینید، بتونید به ما کمک بکنید، در میانجیگری بکنید که خیلی فشار بر خلع سلاح شدن وارد نشه. اما تا چه حد آیا مسکو خودش اصلا میتونه امتیاز بده؟ این بحث واقعا اونجاست. تواناییش رو ندارن خودشون، حتی روسا نیازمند به سلاح‌ها و موشک‌های بالستیک ایرانی و سربازهای کره شمالی هستن، در جایگاهی نیستن که بخوان فشاری اعمال بکنن. اما خامنه‌ای فکر کنم نکته اصلی که از روس‌ها خواسته اینه که براش وقت بخرن. این اساسی ترین نکته است که فکر میکنه شاید بتونه از طریق فشار روسیه شاید به اون دستیابی کنه. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر. ژاناتان سایه، کارشناس مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی که همراه ما بودید.